شکر خدا میکنم شکر خدا میکنم شکر یلا میکنم پیرو دینم طالبای کرام آمد طالبای کرام ناله تکبیر بلند ناله تکبیر بلند با کابل زمین آمد طالبای کرام آمد طالبای کرام مای رمضان عزیزان آمده روز چشمی روز داران آمده مای رمضان عزیزان می رود روز چشمی روز داران می رود. تشکر.